جلال ایجادی استاد جامعه شناسی دانشگاه از پاریس، بسیار خوش آمدید آقای ایجادی. اجازه بدین از همین صحبت‌های امام جمعه اصفهان آقای طباطبایی شروع کنیم، با تعابیری که حتی در جمهوری اسلامی هم کم سابقه هست. ایشون یهودیان رو هدف قرار داده. این صحبت‌ها و این اظهار نظرها چگونه مطرح می‌شود، در چه بستر و شرایطی مطرح می‌شود، در حالی که در ایران هنوز شهروندان یهودی بسیاری زندگی می‌کنند؟ بله، متشکرم. به خاطر حساسیتی که نشون میدهید نسبت به این صحبت‌ها و اقدامات نجات پرستانه از جانب برخی حاکمان در ایران، ببینید، نکته اول این هستش که این گونه واکنش‌ها و مواضع نجات پرستانه عملاً به احکام دینی و روایات مذهبی این گونه آقایان برمیگردد که در این زمینه بحث بسیار گسترده و آشنا هستیم باهاش. نکته دوم در این هستش که ایشون وقتی که صحبت از مسئله به اصطلاح به شکل توهین‌آمیز از به اصطلاح خنگی یک ملت صحبت میکنن، این دو جنبه داره. یکی این که به هیچ وجه این امر واقعیت نداره و در بسیاری از خانواده‌های یهودی از اونجایی که در ارتباط با آموزش فرزندانش خودشون پیوسته کوشیدن، کسانی به دنیا آمدن و نقش در این جهان بازی کردن، مانند اینشتین، مانند کافکا، اسپینوزا و صدها نفر دیگر. نکته بعدی این هستش که جامعه ما احتیاج به همزیستی داره، احتیاج به بردباری داره، حال آنکه جمهوری اسلامی متاسفانه بر ضد این مناسبات پیوسته اقدام میکنه. شما خودتون نیز میدانید نه تنها یهودیان هم میهنان ما، که بسیاری از اونها مجبور شدن در این سالهای پس از انقلاب ایران رو ترک بکنن، بلکه همچنین دیگران مانند بهائی‌ها و همچنین اهل سنت پیوسته مورد تعرض ایدئولوژیک اینها قرار گرفتن و برخلاف آنچه که جامعه نیاز داره به آرامش و همزیستی انسان‌ها، ولی آنها کاری که میکنن در واقع ضربه زدن به این مناسبات بین انسان‌های مختلف هستش و متاسفانه در ایران دادگاه عادلانه‌ای وجود نداره. ولی چنین فردی که چنین حرف‌هایی رو میزنه، در واقع این توهین به بشریت هستش و قابل تعقیب در برابر دادگاه‌های بین‌المللی دارای صلاحیت. اجازه بدید بپردازیم به صحبت‌های آقای خامنه‌ای که ایشون اقدام برخی دولت‌های عربی برای عادی‌سازی روابط با اسرائیل را خیانت‌آمیز و ننگ‌آور خوانده. تحلیل و ارزیابی شما رو می‌شنویم از صحبت‌های ایشون. بله، در ارتباط با آنچه که برخی دولت‌های عربی در نظر گرفتن و مسئله تصمیم گرفتن که با اسرائیل روابط عادی داشته باشن، کاری بسیار درست در راستای صلح در خاورمیانه هستش و این کار در واقع در جانب جمهوری اسلامی پیوسته مورد ضربه قرار گرفته و توطئه‌گری کرده تا این شرایط به وجود نیاید. نکته اول. نکته دوم در این هستش که این بیان این هستش که جمهوری اسلامی بیش از پیش نه تنها در سطح جهانی و همچنین در سطح خاورمیانه رژیمی منفرد ایزوله هستش و زمانی که می‌بینند که برخی از کشورهای عربی در واقع در جستجوی شکستن این محاصره دیپلماتیک هستش، رژیم جمهوری اسلامی بسیار بسیار از این امر ناراضی هستش و بنابراین در جستجوی ضربه زدن هستش. و بالاخره نکته آخر هم این هستش که جمهوری اسلامی، خاطرتون باشه، آقای احمدی نژاد همیشه ضدیت با یهودیان را در دستور کار خودشون قرار میداد و در ارتباط با همین سیاست مربوطه به خاورمیانه، کشور ما احتیاج داره به داشتن تمام مناسبات با تمام کشورهای جهان از جمله آمریکا و اسرائیل، ولی که جمهوری اسلامی پیوسته در این جهت فقط و فقط متاسفانه خرابکاری کرده است. جلال ایجادی استاد جامعه شناسی دانشگاه از پاریس با ما، بسیار سپاسگزارم از شرکت شما در برنامه.